بگیرید با نجل بلاغه. امیرالمؤمنین علیه السلام جزو چهره‌های جذاب تاریخ است. چی بگیم ما درباره علی بن ابی طالب علیه السلام؟ مگر ذهن بشر معمولی و چشم خرد انسان عادی و معمولی میتوانه اون خورشید رو ببینه، به اون نگاه کنه، به اون خیره بشه؟ خب پس ما چجور از امیرالمؤمنین درس بگیریم؟ در کلمات خود امیرالمؤمنین که نهج البلاغه است و الحمدلله تدوین شده و موجوده، یکی از نعمت‌های بزرگ الهی برای جوامع اسلامی همین نهج البلاغه است. نهج البلاغه اوج هنر، اوج زیبایی، زیبایی لفظ و زیبایی معنا. خطبه‌های نهج البلاغه رو نگاه کنید، آیت زیبایی است. خب میشد درست معمولی حرف بزنه، نه، از بیان هنری استفاده میکنه. و بعد فنحن امراء الکلام، خود این بزرگوارا گفتن ما امیران سخنیم. خطبه‌های نهج البلاغه رو وقتی شما نگاه میکنید، به خصوص بعضی از خطب نهج البلاغه سرشار از معارفی است که یک کلمه اون رو انسان بتوانه گسترش بده، میتوانه یک ملت رو به حرکت در بیاره. این نهج البلاغه را باید خوند، باید فرا گرفت. ما به نهج البلاغه بیش از این بایستی توجه کنیم، بیش از این باید فرا بگیریم، بیش از این باید از دریای مواج حکمت امیرالمؤمنین بهره ببریم. انس بگیرید با نهج البلاغه. من به جوونا مخصوصا تاکید میکنم نهج البلاغه رو یاد بگیرید. خوشبختانه ترجمه های خوبی از نهج البلاغه شده و در دسترس همه است. ببینید که امیرالمؤمنین چی به ما یاد میدهد، چی درس میدهد و از وجود خودش چه خبرها میده. به نهج البلاغه بیش از این بایستی توجه، بیش از این بایستی توجه.